همیشه وقتی که حرف از موشک‌های ایران میشه همه یاد موشک‌های غول‌پیکری مثل سجیل و خرمشهر و خیبرشکن میافتن. اما امروز میخوام براتون در مورد یک موشکی صحبت بکنم که نقش سایه رو داره و همیشه یک بازکننده راه بوده و تونسته یکی از ستون‌های اصلی حملات موشکی ایران باشه. توی شطرنج موشکی منطقه همیشه شاه و وزیر برنده نیستن. گاهی یه سرباز باید خودش رو قربانی بکنه تا دژ پدافندی دشمن سقوط بکنه و این داستان موشک زلزال یا همون فاتح 110. درود بر شما. اینجا کانال نبردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم. به یک ویدیوی استراتژیک دیگه خوش اومدید. اگر اخبار جنگ و این تقابل‌های اخیر منطقه رو دنبال کرده باشین احتمالاً مدام اسم موشک‌های غول‌پیکر هایپرسونیک یا اسمای سنگینی مثل سجیل و خرمشهر به گوشتون خورده. بله، اونا فوق‌العاده‌اند و قوی و لرزه‌آور هم هستن، اما حقیقت جنگ موشکی توی اتاق‌های فرماندهی یه چیز دیگه است. یک بازیگر کلیدی توی این نبرد هاست که خیلی از رسانه ها اصلا بهش اشاره نمی کنن یا اگر هم بگن خیلی گذرا ازش رد میشن. یک موشک که توی استراتژی نظامی اولش نقش یک قربانی رو بازی میکنه، یعنی فرستاده میشه تا خودش رو فدای بقیه بکنه، سینه سپر کنه، جلوی موشکای پدافند و راه رو برای بقیه باز بکنه. اما داستان به همینجا ختم نمیشه. توی همین جنگ اخیر و آتشبسی که همین الان داخلش هستیم خیلی از موقع‌ها همین موشک خودش وارد میدون شده و نقش بازیگر اصلی رو بازی کرده. نکته ترسناک برای آمریکا و اسرائیل اینجاست که این موشک و پلتفرمش فقط توی زاغه‌های ایران نیست. این برگ برنده الان دست حزب الله لبنان، گروه‌های عراقی و انصارالله یمنه. امروز می‌خوایم داستان خانواده زلزال و نسخه همه فن حریفش یعنی فاتح 110 رو جوری براتون روایت بکنیم که تا حالا هیچ جا نشیدیم. خب این بازیگر سایه از کجا اومد؟ همه چیز از پدر بزرگش یعنی زلزال شروع شد. زلزال در واقع یک غول بیشاخ و دم بود، یک راکت سوخت جامد با یک کلاهک وحشتناک 600 تا 900 کیلوگرمی. اما یه عیب بزرگ داشت، کور بود، یعنی سیستم هدایت نداشت. شلیکش میکردی به سمت یک پایگاه ولی معلوم نبود دقیقاً کجا میخوره، فقط میرفت که با وزن سنگینش اونجا رو شخ بزنه. دشمن فکر میکرد این سرباز قدیمی دیگه دورانش تموم شده، اما صنایع نظامی ایران یه جراحی مغز رو روی این غول کور انجام داد. یک بخش ناوبری کوچیک و بالک‌های هدایتی بهش اضافه کرد و اینجوری بود که فاتح 110 متولد شد. این یعنی ارتقاء زلزال از یک راکت ساده به یک موشک بالستیک نقطه زن. و اما مشخصاتش، اولا بریم سراغ سرعتش 4 ماخه، یعنی 4 برابر صوت. سوختش جامده، یعنی نیازی نیست مثل موشک‌های قدیمی ساعت‌ها وقت سوخت رسانی سوخت مایع بشه. مثل یک تپانچه آماده شلیک توی چند دقیقه میره روی لانچر و آسمون رو میشکافه. اینجاست که دیگه اون قربانی تبدیل به یک قاتل خونسرد و نقطه زن میشه توی برخی از مواقع. حالا بریم سراغ اتاق فرماندهی جنگ تا ببینیم این موشک چطور سیستم های چند میلیارد دلاری آمریکا و اسرائیل رو جادو میکنه. گنبد آهنین، فلاخن داوود و پاتریوت همگی ادعای فرشته نجات بودن رو دارن، اما فاتح و زلزال چطوری این فرشته ها رو به زانو در میان؟ اول زلزال های قدیمی و ارزون قیمت مثل سربازای پیاده توی شطرنج به صورت رگباری و بارانی شروع به شلیک میکنن و آسمون رو میشکافن. رادارهای دشمن به خاطر کلاهک غول‌پیکر زلزال آژیر قرمز رو میکشن و وحشت زده شروع میکنن به شلیک‌های موشک‌های پدافندی 2 میلیون دلاری. زلزال اینجا سینه سپر میکنه.
خودش رو فدا میکنه تا خشاب پدافند دشمن کاملا خالی بشه. به محض اینکه سیستم پدافند به نفس افتاد و خواست خشاب عوض بکنه، بازیکن اصلی یعنی فاتح 110 وارد زمین میشه. فاتح توی فاز نهایی شیرجه میزنه، کلاهکش جدا میشه و با اون سرعت موافق صوتش درست میخوره وسط هدف. به این میگن تاکتیک اشباع مغلوب، یعنی نفوذ به دژ دشمن با فدا کردن سربازهای ارزون قیمت. اما جذابیت اصلی داستان اینجاست، این بازیگر فقط توی زمین ایران بازی نمیکنه. ایران این فناوری و کیت‌های ارتقا رو فرستاده کف میدون، درست وسط زاغه‌ها و شهرک‌های موشکی زیرزمینی حزب الله لبنان و گروه‌های عراقی. در جریان همین جنگ اسرائیل فکر میکرد با یه ارتش کلاسیک طرفه، اما یهو دید جبهه شمال یعنی لبنان بارانی از همین زلزاله‌های ارتقا یافته و فاتح‌ها رو داره و روی پادگان‌ها و مراکز صنعتیش داره خالی میشه. از اون طرف گروه‌های عراقی از صحرای غرب عراق لانچرهای متحرک این موشک رو بیرون میکشیدن و شلیک میکردن و قبل از اینکه پهپادهای آمریکایی و اسرائیلی بتونن جاشون رو پیدا کنن، مثل شبح توی دل خاک ناپدید میشدن. این یعنی پخش کردن یک قدرت مرگبار توی کل منطقه، کابوسی که هیچ پدافندی فرمول مهارش رو بلد نیست. اما بیاید این بازیگر باهوش رو با دو تا از پرمدعاترین موشک‌های دنیا مقایسه کنیم تا بفهمید که چقدر کارش درست. اول موشک آتکامز آمریکا، موشک معروفیه اما کلاهک انفجاریش نهایتاً 220 کیلوگرمه، در حالی که فاتح 110 یک کلاهک 500 کیلویی رو با خودش حمل میکنه، یعنی قدرت تخریبش بیش از 2 برابر همتای آمریکاییشه، اونم فقط با 1/10 قیمت آتکامز آمریکایی. دوم موشک توچکا روسیه، این موشک هم کلاس فاتح رو داره اما بردش نهایتاً 120 کیلومتره. فاتح 110 با برد 300 کیلومتری و کلاهک جدا شوندش رسما توچکای روسی رو توی جیبش میذاره. اینجاست که میگیم این موشک ایرانی یه شاهکار اقتصادی و نظامی در سطح جهانه. جنگ اخیر ما یک وضعیت آتشبس رو الان داره دنبال میکنه، اما یک ویترین بزرگ رو برای داکترین نظامی دنیا رو داره نشون میده. این نبرد ثابت کرد که برای برنده شدن نیازی نیست حتما گرونترین سلاح‌ها و لوکس‌ترین سلاح‌ها رو داشته باشی، کافیه باهوشترین استراتژی رو بازی بکنی. خانواده زلزال و فاتح نشون دادن که چطور یه راکت قدیمی توی سایه میتونه بیاد وسط زمین، سیستم‌های دفاعی ابرقدرت‌ها رو فلج بکنه و موازنه قدرت رو تغییر بده. اما حالا که به این آتش بس رسیدیم، یه سوال بزرگ توی اتاقای فکر پنتاگون و تل‌آویو بی جواب مونده. اگر ایران و متحداش بخوان از غول‌های اصلی هایپرسونیک مثل فتاح 2 یا مثل قاسم بصیر استفاده بکنن، اصلا پدافندی باقی میمونه که بخواد مقاومت بکنه یا همه چیز توی همون چند دقیقه اول تموم میشه؟ حتما برای من نظراتتون رو کامنت بکنید و بنویسید برای من که در مورد این موضوع چه فکر میکنید. به نظر شما آیا ایران موشکای راهبردی و موشکایی که بازدارندگی بسیار شدیدی دارن رو هنوز نگه داشته برای روز مبادا و برای آخرین فرصت ها، یا نه از اونا میتونه توی هر لحظه استفاده بکنه؟ حتما برای من بنویسید. اینجا کانال نبردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم.